شما شعر گوش ندارین؟ حافی بزنی؟ من بزنم؟ شعر من دستبندی کنم دعوت دیا کسانو کین لچکار بانو نازگل سپاهیان. شما شعر سید ظهورشاه هاشمی وارا. بیا هم بل و بیا هم دل و بیا هم سر و هم کار، گالانی رزینا پتا گلکار و چکنکار. گال بنگش و گالا سرت بودشتی بهاری، کنگال پدا مرتگین هر ده کن تیجار. بنگیش کنن نام هما بنگش گالی، هم برنچند همی گار و بون بیدرورین گالا. دلگوش بکن گوش بدار بوان گنام جهان پرورین مهران و پهلکار. مزروج کهی واجد بی جیده و بیتران، تی حزمت تا دست بسته کمکی تی واستار. رچکین ره و رهبند می ره در بری کند، آیانی را که تی مهر بود تگنت گنجوار. آیانی راه که زهرش سر ساحل، نکه راه آیانی که وطگارند گمسار. نوبوان گنبی کچه و عارفین زبانی، یا گوندلی بحیرین من نگرین گوشتار. شاباش ندانی که ایران نشست من است، جهان سر به سر زیر دست من است. هنر نزد ایرانیان است و بس، ندادن شیر ژیان را به کس. همه یک دلانند یزدان شناس، به نیکی ندارند از بد هراس. دریغ است که ایران ویران شود، کنام پلنگان شیران شود. چو ایران نباشد تن من مباد، در این بوم و بر زنده یک تن مباد. همه روی یک سر به جنگ آوریم، جهان بر بداندیش تنگ آوریم. همه سر به سر تن به کشتن دهیم، به از آن که کشور به دشمن دهیم. چنین گفت موبد که مرد به نام، به زنده دشمن بر او شادکام. اگر کشت خواهد تو را روزگار، چه نیکوتر از مرگ در کارزار. چو ایران باغی است خرم بهار، شکفته گل همیشه کامکار. اگر بفکنی خیره دیوار باغ، چه باغ چه دشت و چه دریا چه راه. نگر تا تو دیوار او نفکنی، دل و پشت ایرانیان نشکنی. کزان پس بود قوت و تاختن، خروش سواران و کینه آختن. زن و کودک بوم ایرانیان، به اندیشه پرمنه در میان. هوا خوشگوار و زمین پرنگار، تو گفتی به تیر اندر آمد بهار. همه سر به سر دست نیکی برید، جهان را به بد مسپرید. نخوانند به ما کسی آفرین، چو ایران ویران بود بوم ایران زمین. دریغ است که ایران ویران شود، کنام پلنگان شیران شود. ز ضحاک شد تخت شاهی تهی، پیر آمد بر او نگاه مهری. چنین است کردگار گردان سپهر، گهی گردد پیش آرد گاه مهر. به کام تو گرد سپهر بلند، دلت شاد و باد تنت میگزند. شاباش.